دستگاه یک تستی سر زمین دوست از اون فامیلتون آقای قدمگاهی عزیز، شهرستان نیشابور، بخش زبرخان. اومدیم توی مزرعهشون، اجازه دادن دستشون درد نکنه. ما دستگاه رو آوردیم اینجا و گلی داشتن، با دستگاه تست کردیم و خودشون هم شدن مشتری ما برای دستگاه پاکن زعفران، دستگاه پاکن مدل خانگی کوچیک. هر چند که موتور برق آورده بودیم، ولتاژ برق کم و زیاد میشد و جریان باد فنا کم و زیاد میشد و محیط اطراف دستگاه هم باز بود، ولی باز هم نظر دوستان رو جلب کرد و همشون رضایت داشتن. آبجا نظرتون راجع به دستگاه چیه؟ خیلی خوب بود. نظر صادقانه. گلایی هم که داشتن جمع کردن، زحمت کشیدن. آقای قدمگاهی عزیز، واقعا راحت شد کار کشاورزا، خیلی راحت. جای دستگاه کوچیک، جای زیاد نمیخواد، مثلا بله بزرگی نمیخواد. حالا این هر سال ارتقا پیدا میکنه و هی آپشن بهش اضافه میشه. انشالله دیگه تو سالهای بعد باز بتونیم اتوماتش هم بکنیم که حتی کارگر هم مثلا 1 نفر ببره، 2 نفر ببره و حجم بیشتری هم پاک کنه. حالا دستگاه اتومات هم داریم تو ظرفیت بالاتر، ولی تو این دستگاه کوچیک هم ما یک برنامه داریم که انشالله این رو هم بتونیم آپشن بیشتری بهش اضافه کنیم و هر روز هی بهتر و بهتر بشه. دوستان نظرتون؟ بسیار عالی، دستگاه بسیار ساده، ابتکاری، کارا عرض بزرگتون. حالا تو محیط بستم 100% بهتر هم هست. بهتر و بهتر کار میکنه. خب مشکل برق و تنظیم عرض بزرگتون که آیتمای برقی بود. آره ولتاژ برق اینجا داشتیم. کلا دستگاه اوکی هستش. زنده باشین. آقای متابدی، عالیه دستگاه، هم برای کشاورز عالیه، هم برای خود کارگر. کار کارگر هم راحت تر کرده. تو خونش میشینه خیلی مرتب راحت تق میزنه و پاکر کیفیت گل زعفران هم بسیار بهتر میشه. زنده باشین. آقا خسته نباشید. بریم دستگاه بارگیری بشه، توی مزرعه بعدی واسه تست کنیم و نظر دوستان دیگر